پیرم و گاهی دلم یاد جوانی میکنم، پیرم و گاهی دلم یاد جوانی میکند، بلبل شوقم هوای نرم خانی میکند، همتم تا میرود ساز غزل گیرد به دست، طاقتم مظهار عجز و ناتوانی میکند. شعر میگم نمیتونم بمیشم، بلبلی در سینه می نالد هنوزم کین چمن با خزان هم آشتی و گلفشانی می کند. ما به داغ عشقبازی ها نشستیم و هنوز چشم پروین همچنان چشمک فراهی می کند. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم ما هم مقبره استاد شهریار. توضیح کوچیک درباره مقبره بدم، بعدش توضیحات بیشتر رو توی قسمت توضیحات می نویسم. این مقبره آرامگاه بیش از 500 شاعر و عارف هست که توی خیابون سقط الاسلام شمالی جا گرفته. بزرگترین عرفا و شعرهایی که اینجا هستن، یکیش شیخ محمد خیابانی هست، و همچنین خاقانی شیروانی که حالا مجسمه هاشون هم اینجا هست. میتونید دونه دونه بیاید و از این قسمت دیدن بکنید. دور تا دور این مجموعه پر از مجسمه های عرفا و شعرهایی که حالا اینجا مقبرشون منوی اینجاست. خب شما دسترسیش به این صورته که اگه با ماشین شخصی میخواییم بیاین که گوگل مپ رو باز میکنید و اونجا خیابون سقط الاسلام رو مینویسید و با اون راحت میاد و به این مرکز میرسید. نه این که میخواین با اسنپ بیاین بگین دیگه، بگین میخواییم خیابون عارف بریم یا سقط الاسلام، هر کدومه که بگیم میارنتون. حالا این داخل این بنای بسیار زیبا هست و بریم داخلش رو که ورودی از طرف زلوجی از طرف پارک. خب قبلا ورودیش از اینجا بود ولی الان از طرف پارک. پارک کجاست؟ پارک هم پشت همین مجموعه هست، پشت همین قسمتی که الان من هستم. ببینم از اینجا میشه ورود کرد یا نه. بله، یه دور بزنید مقبره رو. آره فکر کنم از پشت، بله جا داشته باشه. من قبلا که اومده بودم حدود 3-4 ماه پیش، از اینجا میریم و ورودی مقبره رو پیدا بکنیم. خب از این پله ها، بله ورودیش هم پیدا کردیم، ورودیش هم از اینجاست که میتونید راحت وارد بشید. خب هزینه بلیتش هم حدود 5000 تومان واسه ایرانی ها و
حدود 100 هزار تومان واسه خارجی ها. مقبره خاقانی شروانی هم هست، قطران تبریزی. شهریار، ذوالفقار و اینا هم مکت ارگ تبریز هست که میریم با همونم میبینیم. ارگ علی شاه اسمش از این قسمته. سردار ملی ستارخانه و این هم کتاب هایی که حالا این شعرا و عرفا اینجا که مقبرشون اینجا هست. غزلیات استاد شهریار و محمد فضولی و شمس تبریزی. نظام گنجهی، گنجهی هم میگن بهش، گنجهی هم میگن، حالا هر کدومش که درسته رو نمیدونم. بریم و مقبره استادم از نزدیک ببینیم و ویدیو رو اینجا تموم بکنیم. مغربی تبریزی. چون توضیحاتشون اینجا هست، هر کدومو که دوست داشتید میتونید پاز بکنید و اونو ببینید. خب اینم مقبره استاده، تولد 1285 و وفات 1367. بریم اینجا هم یه سری بزنیم ببینیم بچه. من صبح اومدم که اسدی طوسی، من صبح اومدم که آروم باشه، مزاحمت ایجاد نکنیم واسه بازدید کننده ها. مجسمه از استاد شهریار. خب بریم پارک بغلش هم بهتون نشون بدم که ببینید که میتونید اینجا هم بیاید و از پارکش هم استفاده کنید. اینجا هم همون از اینجا که خروج کردید اومدید بیرون، میرید از بغل از اون پارکش هم استفاده بکنید.
الان پاییز 1402 هست. خب اگه بخواید الان بیاید باید یه حالا به خاطر آب و هوایی که حالا تبریز تدرس و سرد سیره، پیشنهاد میکنم لباس های زمستانی بیارید تا لباس های پاییزی. البته الان هوا خوبه ها، الان هوا خیلی خوبه، ولی بالاخره تبریز دیگه اصلا پیشبینی نمیشه کرد. الان هوا اینطوری آبیه، یه ساعت بعد میبینی که کلن طوفان شد، بارون بارید، برف بارید، نمیدونم. هر چقدر به شمال ایران نزدیک میشیم و منطقه آذربایجان هواش سردتر میشه دیگه. الان اردبیل حدود 5-6 درجه از اینجا سردتره، شاید تو اردبیل الان داره برف میاد. منظورم اینه که دوستانی هم که میخوان برن اردبیل اینا هم مد نظر داشته باشن که هوا اینجا از مراکز استان ها خیلی سردتره. مقبره شعرا رو با هم دیدیم، ورودیش هم از گفتم دیگه از همین خیابون سقط الاسلام شمالی هست، خیابون سقط الاسلام هست دیگه. بعد اگه با اسنپ میان که سقط الاسلام رو انتخاب بکنید و بیاید. اگر هم که میخواد با ماشین شخصی بیاید که اونم میگم دیگه، اونم باید مقبره شعرا رو بزنید توی گوگل، براتون کلا میاره، میتونید روش بزنید و توی اپلیکیشن ایرانی هم باز بکنید و تشریف بیارید. یه چیزی هم که اینجا هست، بغل همین مقبره شعرا خانه امیر نظام گروسی هست که به موزه گازار معروفه، که میتونید بیاید و از اونجا هم دیدن بکنید. ورودیش هم از همین روبروی مقبره هست، از اینجایی که زوم بکنم، از همین جایی که این پاترول هست دقیقا از اون کوچه میره، آخر همین کوچه میرسه به خونه امیر نظام گروسی. ممنونم از اینکه تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. خدا نگهدار.